سلام به همه دوستای خوبم. امروز میخوام یه فرصت پولساز عجیب غریبی رو بهتون معرفی کنم که خیلی ازش پول درآوردن. آماده اید؟ بشنوید چی میگم؟ پس با دقت گوش کنید. ما اینجا یه محصولی داریم به اسم کود میخی. حالا فکر میکنید این کود چیه؟ این کود از کود مرغ و پرندگان درست میشه که منبع پرباری از مواد مغذیه. ولی چون این مواد خیلی زیادن نمیشه همینجوری ازش استفاده کرد. به خاطر همین اونو میان تحت فشار هیدرولیک بالا فشرده میکنن و به شکل یه میخ در میارن. اینجوری مواد مغذی به مرور زمان و طی 1 سال جذب خاک میشن. حالا بریم سراغ سودش که قراره متحولتون کنه. این محصول توی آمازون کیلویی $14 فروخته میشه. به پول خودمون میشه نزدیک به 150,000 تومان، در حالی که ماده اولیه اون یعنی کود مرغ کیلویی زیر 2,000 تومانه. میبینید چقدر سودش بالاست؟ این محصول انقدر جدید و درسته که تو بدترین حالت هم سود خوبی میده. حتی اگه ما سود خالص رو نصف سود فروش آمازون در نظر بگیریم و روزانه 30 میلیون تومان برای مواد اولیه و هزینه‌های جاری کنار بذاریم، بازم کیلویی 50,000 تومان سود خالص میمونه. با یه توان تولید 1 تنی در هر شیفت، این میشه 50 میلیون تومان سود خالص در روز. این یه فرصت فوق‌العاده است. حالا برای راه اندازی این خط تولید شما نیاز به دستگاه‌های پرس هیدرولیک مطمئن دارید. ماشینسازی قائم با بیش از 20 سال تجربه در زمینه ساخت این دستگاه‌ها بهترین انتخابه. پس فرصت طلایی رو از دست ندید.